سالانه حدود 4 میلیون نفر بر اثر مصرف آب آلوده می‌میرند. بسیاری از آنها کودک هستند. دانشمندان امیدوارند که بتوانند این وضعیت را تغییر دهند. آنها یک فیلتر کاغذی اختراع کردند که تقریباً همه باکتری‌ها را از بین می‌برد. در آزمایش این اختراع، فیلترهای کاغذی را کنار هم گذاشتند به شکل یک کتاب و به مردم دادند که از آن استفاده کنند. نتیجه آزمایش مثبت بود. دفعه اول که درباره این کتاب شنیدم خیلی خوشبین نبودم، ولی بعد از کسب اطلاع بیشتر حالا فکر میکنم که شاید واقعا این کتاب بتونه زندگی خیلی ها رو تغییر بده، به خصوص در کشورهای فقیر که آب آلوده همچنان از دلایل اصلی مرگ و میر در میان کودکانه. هر ورق این کتاب تا حدود 100 لیتر آب را تصفیه میکند. بدین جهت میشود از آن بارها استفاده کرد. یک عدد کتاب میتواند برای 4 سال آب آشامیدنی یک نفر را تامین کند. سالانه 500,000 کودک میمیرند چون که آبی که مینوشند تمیز نیست. شیوه های فعلی تصفیه آب معمولا نادیده گرفته میشه. بهترین راه تصفیه آب جوشاندن آبه، ولی برای بسیاری انجام روزمره این کار هزینه داره. راه دیگه افزودن کلور به ترکیب آبه، ولی کلور آب رو بدمزه میکنه و مردم از این راه استفاده نمیکنند. سازمان های امداد رسان میان مردم نیهایی توضیح کردند که درونش فیلتر یا پالایه داره، ولی برای کودک‌ها سخته که آب را از طریق این نیها بمکند. نقطه تمایز کتاب آشامیدنی اینه که استفاده از اون بسیار ساده است و ارزونه. یعنی میتونه به آسونی بخشی از زندگی روزمره آدم‌ها بشه. از کتاب آشامیدنی به عنوان موفقیت تکنولوژیک تقدیر می‌شود، ولی برخی میگویند کافی نیست. چیزی که ما بهش نیاز داریم باید پایدارتر باشه. چیزی که بتونه آب آشامیدنی پاک رو تحویل مردم بده، نه اینکه آب آلوده رو تمیز کنه. آزمایش کتاب آشامیدنی برای چند هفته در بخش‌های از آفریقا و بنگلادش موفقیت آمیز بوده. گام بعدی این است که ببینیم آیا مردم از آن استفاده مداوم خواهند داشت یا نه، و اینکه آیا از کتاب آشامیدنی در مناطق دیگر جهان هم می‌شود استفاده کرد یا نه.